امشب در 24 دست کم 34 نفر کشته و 20 نفر مفقود. جدیدترین ها از خرابی های سیل در ایران و هشدار مقامات از ادامه بارش در 3 روز آینده. گسترش اعدام ها در ایران، 32 شهروند طی هفته گذشته اعدام شدند. و سفر محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی به اروپا، پاریس و ریاض برای مقابله با برنامه هسته ایران بیانیه مشترک صادر کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. در میانه مرداد طغیان رودخانه ها و باران های فصلی خانمان شهروندان 24 استان و حتی جان بعضی از اونها رو با خود برده. دست کم 34 نفر کشته و 10 نفر دیگه مفقود شدن. کل کشور در شرایط آماده باشه و دست کم 6 استان از جمله خوزستان و فارس در وضعیت هشدار قرمز به سر میبرند. رئیس کل دیوان محاسبات سازمان هواشناسی رو به دلیل اینکه در مورد سیلاب هشدار نداده متهم به ترک فعل کرده. در این میان مردم سیل‌زده هم از روند امدادرسانی و عملکرد ستاد مدیریت بحران گلایه می‌کنند. به گفته کارشناسان آنچه دامنه خسارت‌ها رو گسترده‌تر کرده، ساخت و سازهای غیرقانونی در حریم رودها و رعایت نکردن حریم آبراهه هاست. خطر سیلاب هنوز فروکش نکرده و پیش بینی میشه که بارش‌های اخیر تا 3 روز آینده هم ادامه پیدا کنه. ماهرخ غلام حسین‌پور همکارم از استودیوی دیگر ما اینجا در واشنگتن به ما پیوسته. ماهرخ، بیشتر به ما بگو در مورد تعداد تلفات که به نظر میاد همینطور داره بیشتر و بیشتر هم میشه. فرداد، متاسفانه در مورد آمار کشته شده ها گرچه رسما اعلام شده که 34 نفر کشته شدن و 10 نفر مفقود هستند، ولی نمیشه اعتماد کامل کرد به این دلیل که معمولا در وقوع چنین حوادثی، در زمانی که حوادث طبیعی پیش میاد، اگر آمار بالا مطرح بشه، یعنی آمار واقعی مطرح بشه، عملکرد ستاد مدیریت بحران زیر سوال میره. اما الان به شکل رسمی گفتن 34 نفر کشته و 10 نفر مفقودی که البته تشخیص آمار درست مفقودی ها راحت نیست به دلیل اینکه این سیل در بسیاری از روستاها اتفاق افتاده و این روستاها راههای مواصلاتیشون با مراکز استانها قطع شده. ولی تا اونجایی که ما خبر داریم در حال حاضر 9 نفر در فیروزکوه کشته شدن، جان باختن، 16 نفر مفقود شدن. در منطقه امامزاده داوود 8 نفر جان باختن و 19 نفر مفقود شدن. در استان محرومی مثل استان سیستان و بلوچستان راههای مواصلاتی 71 روستا کاملا قطع شده و 3 نفر کشته شدن که متاسفانه از این 3 نفر 2 نفرشون کودک بودن و بیش از 51 خانه به طور کامل تخریب شدن و الان همونطور که خودت گفتی کشور در وضعیت هشدار باش هست و گفته شده که احتمالاً این بارش ها تا 9 مرداد و یا تا 3 یا 4 روز آینده ادامه خواهد داشت. ماهرخ، خیلی‌ها دارن گلایه میکنن که چرا اطلاع رسانی ها دیر و ناقص بوده. بله فرداد، درسته، به این دلیل که حدود 5 سال پیش قانونی تصویب شد به نام قانون هوای پاک که به موجب این قانون ماده 26 اون قرار بود سازمان هواشناسی اقدام بکنه برای یک هشدارباش ملی در موقعی که حوادثی از این شکل قرار اتفاق بیفته، یعنی زمانی که طوفان داره اتفاق میفته یا زمانی که سیل داره اتفاق میفته و میشه به نوعی به مردم اطلاع داد که زودتر متوجه ماجرا بشن. قرار بود که 2 سال بعد از تصویب این قانون سازمان هواشناسی این قانون رو اجرایی بکنه، اما الان 5 سال گذشته و این قانون اصلا شکل اجرا به خودش پیدا نکرده. دقت کن فرداد، هفته گذشته روزهای اول سیل سازمان هواشناسی اومد اعلام کرد که 4 استان در وضعیت اضطرار و قرمز قرار دارن، بعد تبدیلش کرد به 5 استان که استان سیستان و بلوچستان، هرمزگان و کرمان بود، بعدها خوزستان به این مجموعه اضافه شد. اما ما الان در شرایط فعلی میبینیم که بیش از 24 استان کشور بنا به آمار و ویدیوهایی که شهروندان برای ما ارسال میکنن درگیر این سیل هستند، گرچه خود منابع رسمی گفتن فقط 19 استان کشور در این وضعیت هستند و ما میبینیم که استان تهران در شرایط نارنجی قرار داره و به هر حال اگر از قبل هشدار داده میشد بی تردید این
آموزش ها و هشدارها خیلی به درد بخور بود و میتونست مانع بشه از این همه آسیب. البته آسیب ها فقط آسیب های جانی نیست، بسیاری از مردم سرمایه هاشون رو از دست دادن، مثل این مزرعه داری که در روستای آبکنار در منطقه اقلید تمام سرمایه و مزرعه‌اش رو از دست داده که با هم میبینیم. 7 مرداد ماه 1401 منطقه فارس، شهرستان اقلید، بخش مرکزی روستای آبباریک، منطقه پهنابند. سیل متعلق به دیشب ساعت حدوداً 12 الی 1 حدود 40 دقیقه بارندگی. ببینید چه به سر این زراعت هندوانه آورده. ماهرخ غلام حسین پور، ممنونم از تو به خاطر توضیحاتی که در مورد این بحران سیل در ایران دادی. خب بیننده 24 هستید، داریم بحران سیل رو در ایران دنبال می‌کنیم. همونطور که ماهرخ گفت تعداد کشته‌ها دست کم آن چیزی که مقامات تا اینجا اعلام کردن بالای 30 نفر از 34 نفر هست. گزارش مختلفی از شهرستان و استان‌های مختلف ایران آمده. مدیریت بحران استان مازندران گفته که 3 تبعه خارجی هم در بین کشته‌ها هستند و 8 نفر هم در این استان مفقود شدن. نیکاهنگ کوثر، خبرنگار حوزه آب و زمین شناس، اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای کوثر، چه اتفاقی داره میفته؟ گمان می‌کردیم که به نظر میومد این سیل محدود هست ولی همچنان داره به شهرها و استان‌های مختلف کشیده میشه. ببینید آقای فرهزاد، در سراسر ایران میتوان در هر لحظه‌ای انتظار وقوع یک واقعه رو داشت، چون یکی ما ناآماده هستیم. اینکه یک پدیده مانسون اینقدر رو ما اثر گذاشته و ما ناآماده بودیم برمیگرده به ساختار مدیریتی که از سالها قبل بهش هشدار داده شده بود که ممکنه در شرایط تغییرات اقلیمی چنین اتفاقاتی بیفته، اما باز کوتاهی کرد. در نتیجه هرچی از این اتفاقات در آینده هم بیفته، باز نکته که ناراحت کننده است این که دولت نمیاد پیشگیری بکنه و همیشه واکنشی عمل میکنه. بزرگترین اشتباهی که به نظر شما انجام شده که میشد جلوگیری کرد یا دست کم از میزان تلفات و کشته‌ها کاست چه بوده که انجام نشده؟ ببینید، مدیریت سرشاخه‌ها اهمیت بسیار زیادی داره. وقتی سرشاخه یک رود رو، سرشاخه‌هاش رو بشه مدیریت کرد، این آبها جمع نمیشه به این قدرت و با این همه گلولایی که اثر تخریبی بر جای بگذاره. این اتفاق در سراسر کشور میتونه بیفته. الان مثلا ببینید وقتی در رودبال با یک رگبار کوتاه مدت جان گروهی از هموطنان ما از دست رفت، خب به خاطر این بود که سرشاخه‌ها مدیریت نشده بودند. اما کسی انتظار نداشت که مثلا مردم هم بیان در بستر رودخانه‌ها قرار بگیرن و در این موقعیت خودشون رو به خطر بندازن. در نقاط مختلف کشور هم ساخت و سازهایی که در محدوده حریم رودخانه‌ها و نزدیک بستر رودخانه‌ها ساخته شده جون مردم رو به خطر ولی آیا این می‌ندازن. بخشش اجتناب ناپذیر نیست؟ بالاخره ساخت و ساز در مناطق صورت میگیره که ممکنه بالاخره سیلاب در اونجا جاری بشه. الان پشت سر ما تصاویر رو دارید می‌بینید مربوط به همینجا در آمریکا از کنتاکی، یا اینی که الان دارید می‌بینید امارات متحده عربی است. اونها هم به نظر میاد که با شرایط مشابهی روبرو هستند و بحران مشابهی رو دارن تجربه می‌کنن. ببینید در شهرهای بزرگی مثلا ساکرامنتو در کالیفرنیا میان یک مسیر انحرافی درست میکنن برای سیلاب که سیلاب بره منحرف بشه. در قزوین خودمون باغستان‌ها رو درست کردن، در نقاط مختلف روش‌هایی رو ایجاد کردن که میتوانن مسیر سیلاب رو منحرف بکنن و پخش بکنن در جایی که بخواد جذب زمین بشه. سیلاب زمانی اتفاق میفته که رگبار شدید داشتیم، آب جذب زمین نمیشه و بعد جاری میشه و تخریب میکنه، گلولای رو با خودش همراه میکنه و قدرت در حقیقت خطرناک بیشتری پیدا میکنه. اما وقتی اگر ما در نظر بگیریم که در نقاط مختلف کشور میشد سیلاب رو مهار کرد، سرعتش رو کم کرد و بعد به مردم هم هشدار داد که در اون محدودا قرار نگیرن، ما احتمالاً تعداد کشته‌های کمتری داشتیم. من دوباره برمیگردم به همون سوال قبلیم، یعنی میخوام بپرسم که اینجا در ایالات متحده آمریکا که کشور پیشرفته است، حالا به ساکرامنتو در کالیفرنیا اشاره کردید، ولی مثلا کنتاکی که حالا به اندازه کالیفرنیا متمول نیست، همین الان 7-8 نفر دست کم کشته شدن. چرا مثلا در ایالات متحده هم دولت نتونسته جلوی این کارو بگیره؟ در بعضی از ایالت‌ها پیشگیری‌هایی که کردن خوب عمل کرده. مثلا سیل بسیار بزرگی که در سنت لوئیس اومد، یک نفر جان خودش از دست داد. اما در کنتاکی در محدوده‌هایی که خیلی از مردم یا رعایت نکرده بودن یا به هشدارات توجه نکرده بودن یا خیال کرده بودن اثری نمیپذیرن، در اونجا این اتفاق افتاده.
اولا هیچ جا ایدئال نیست، در جای ممکنه کمتر باشه، اما حداقل ما در جاهای دیده ایم که پیشگیری‌ها موثر بوده و جان‌های کمتری از دست رفته. در همین ایالات متحده در بسیاری از نقاطش سیل‌های عظیمی میاد، شهرها جای بدی ساخته شده‌اند. در ایران هم شهرها جای بدی ساخته شدن، اما در اینجا میان سعی میکنن راههای پیدا بکنن برای اینکه مشکلات رفع بشه، اما در ایران نه، مشکلات اضافه میشه و به خاطر فساد موجود در شهرداری، فساد موجود در ساختار دادگستری که اجازه تغییر کاربری میده، وقتی دشت‌ها، وقتی مراتع تغییر کاربری پیدا میکنن و تبدیل به زمین کشاورزی میشن و در معرض تخریب قرار میگیرن، وقتی سیل میاد اونجا، گلولای ناشی از فرسایش اضافه میشه به مسیل، جانهای بیشتری از دست میره. سپاسگزارم از شما نیک آهنگ کوثر، خبرنگار حوزه آب و همینطور زمین شناس. متشکرم. سازمان ملل متحد با صدور قطعنامه حق برخورداری از محیط زیست سالم رو به عنوان بخشی از حقوق بشر به رسمیت شناخته. با این اقدام سازمان ملل حق دسترسی و زیستن در محیط زیست پاک، سالم و پایدار در زمره یک حق بنیادی برای بشر قرار میگیره. 161 کشور به این قطعنامه رأی مثبت دادن. ایران، روسیه، چین و 5 کشور دیگه که روی نقشه هم می‌بینید از دادن رأی مثبت به این طرح خودداری کردن. آنتونیو گوترش، دبیر کل سازمان ملل، صدور این قطعنامه رو تصمیمی تاریخی در کاهش بی‌عدالتی‌های زیست محیطی و توانمندسازی مردم خونده. سام خسروی فرد، متخصص محیط زیست از تورنتو، با مساق خسروی فرد، میفهمم که چنین بیانیه‌ای خوشایند هست و بیشتر کشورها حالا به استثنای ایران و سوریه و روسیه و چند کشور دیگه بهش رأی مثبت دادن، اما در عمل چنین قطعنامه‌ای چه کاری روی زمین میتونه انجام بده؟ بله، اجازه بدید من خیلی کوتاه اول سابقه رو بگم. ببینید 50 سال پیش کنفرانس استکهلم، ایران در این کنفرانس نقش عمده داشت، مرحوم اسکندر فیروز، و بیانیه پایانی به این موضوع اشاره میکرد که محیط زیست یکی از ارکان حقوق بشره. 50 سال ازش گذشته، امروز به اینجا رسیدیم که ایران متاسفانه رأی ممتنع میده و مثل اقمار چین و روسیه عمل میکنه بنا به ملاحظات سیاسی، اما در عمل هیچ تعهد و الزامی به وجود نمیاره برای هیچ کدوم از کشورها. یک پیش زمینه‌ای میشه، تعهد اخلاقی میشه و یا انگیزه‌ای میشه برای اینکه بتونن کارهایی رو در ارتباط با مسائل مربوط به آب سالم، هوای سالم و در واقع توسعه پایدار انجام بدن. به نظرتون پس چرا ایران و روسیه و چند کشور دیگه رأی مثبت ندادن به این؟ چون به نظر میاد هزینه سیاسی اقتصادی زیادی می‌داشته براشون. من فکر می‌کنم اینو باید در سپهر سیاسی و مسائل دیپلماسی ببینید. در سال 2010 مشابه همچین چیزی در واقع در سازمان ملل مطرح شد. اون زمان 41 کشور رأی مثبت ندادن، رأی ممتنع دادن. کانادا، فرانسه، عرض کنم آلمان و چندین کشور دیگه جزوش بودن. مثلا نماینده کانادا حرفش این بود که ما در مجموع به اون اجماع کلی موافقیم، ولی چون جزئیات درش مشخص نشده ما بهش رأی مثبت نمیدیم. مربوط به سال 2010 هست، 12 سال پیش، در ارتباط با در واقع دسترسی به آب پاک و سیستم‌های سرویس‌های بهداشتی. ولی خب امروز می‌بینید که خب احتمالاً به دلیل این معادلات جهانی که عوض شده، اتفاقاتی که افتاده مثل جنگ با اوکراین و غیره و یارکشی‌هایی که در عرصه بین‌المللی میشه، این 8 کشور متاسفانه رأی مثبت نداد. همین نامعلوم بودن جزئیاتش آیا مخاطرات حقوقی نمیتونه بیاره برای کشورها؟ برای اینکه وقتی جزئیات مشخص نیست، گمان میکنم بسیاری از شهروندان ممکنه مثلا در یک اقلیم نامساعدی بخوان زندگی بکنن، ممکنه بخوان برن دولت‌های محلیشون و دولت‌های فدرالشون رو یا در حال بستگی به کشوری که درش هستن ازشون شکایت بکنن، بگن که مثلا چرا در یه جایی مثل کیوتو من زندگی میکنم اینقدر آلودگی هوا زیاد هست. بله، نه این که من گفتم جزئیات مشخص نیست برمیگرده به سال 2010، نه این در واقع این جنرال اسمبلی جدید که داریم راجع بهش صحبت میکنیم. ولی نه، این اتفاق نمیفته برای اینکه الزام آور نیست. تعهدی کشورها به لحاظ حقوقی و قانونی نمیدن، الزامی نداری که اون اجرا کنن، ولی به لحاظ اخلاقی ملزم میشن که این کار رو انجام بدن و بعد شهروندان پیگیری میکنن. این موضوع در واقع در عرف بین الملل خیلی میشه گفتش که الزام آور نیست و در این حال خب به هر حال میتونست یک گام بزرگ باشه، یک به عبارت دیگه یک اجماع جهانی باشه برای رسیدن به یک وضعیت. میدونید مسئله محیط زیست الان در واقع در 3 جنبه مختلف، به طور خیلی خلاصه بگم، داره تحت فشار قرار میگیره. تنوع زیستی داره روز به روز از دست میره، آلودگی ها روز به روز بیشتر میشه و تغییرات اقلیمی داره عرصه زیستی رو بر انسان و سایر
موجودات و جانداران تعیین میکنه. بنابراین اگر که توافقی داره صورت میگیره در عرصه بین‌المللی، میتونه یک گامی باشه، یک پیش زمینه‌ای باشه برای توافقات بعدی. ولی از حالا خب این 8 کشور با ایران به خصوص و چین و روسیه احتمالاً در توافقات آتی هم موافقتی رو از خودشون بروز ندن. میشه این رو پیش بینی کرد حداقل با رأی گیری اخیر. ممنونم از شما. سام خسروی فرد، متخصص محیط زیست از تورنتو کانادا با ما. بنا به گزارش سازمان حقوق بشر ایران، در همین یک هفته گذشته دست کم 32 نفر در ایران اعدام شدند. اسم 4 زن در بین اعدامی‌ها وجود داره که اتهام 3 نفر اونها قتل همسرانشون اعلام شده. یکی از زن‌های اعدام شده در زمان ازدواج فقط 11 سال داشته. 11 شهروند بلوچ هم در فهرست اعدامی‌ها هستند. به گفته سازمان‌های حقوق بشری حداقل 306 نفر از ابتدای سال 2022 در ایران اعدام شدند. حسن نایب هاشم، پزشک و فعال حقوق بشر از وین با ما. آقای نایب هاشم، بعد از اینکه جرایم مربوط به مواد مخدر رو در بسیاری از زمینه‌ها دستگاه قضایی ایران حکم اعدام رو کمتر اگر نه کلاً لغو کرده باشه براش شروع کردن انجام دادن، گمان بر این میرفت که تعداد اعدام‌ها کم میشه، ولی به نظر نمیاد اینطور شده باشه. همین گزارش میگه که از اول سال 2022 که تقریباً 6-7 ماه الان ازش گذشته، بالای 300 نفر اعدام شدن. با سلام و درود به شما و بینندگان محترم برنامه و عرض تسلیت به بازماندگان سیل‌های اخیر. واقعیت اینه که بعد از سال 2017 بر مبنای اون ماده واحده‌ای که تصویب کرد مجلس شورای اسلامی، تا مدتی میزان اعدام‌ها کاهش پیدا کرد در واقع در رابطه با مواد مخدر، ولی از سال پیش، یعنی از سال 2021 شروع به افزایش پیدا کرده این اعدام‌ها و امسال که رقم دیگه خیلی بالاتر رفته. یعنی ما همونجوری که شما فرمودید در همین ماه‌های اخیر تا اکنون در واقع نیمه سال میلادی رقمی که هست به اندازه تمام سال گذشته هست و اگه این به همین ترتیب ادامه پیدا کنه، ما دیگه به رقمی نزدیک به 2 برابر رقم سال پیش خواهیم رسید. و خب سال گذشته با اینکه این آمار کمی پایین‌تر از امسال بوده، ایران تنها کشوری بوده که میزان مجازات اعدام در اون 3 رقمی بوده. حالا از چین اگر بگذاریم که چه بسا در اونجا میزان اعدام 4 رقمی باشه، هیچ کشور دیگر نیست که تا این حد اعدام داشته باشه و بیش از 50% اعدام‌های کل جهان به جز چین در جمهوری اسلامی ایران اتفاق افتاده. آقای نایب هاشم، هزینه سیاسی زیادی هم جمهوری اسلامی برای این موضوع داره میده. بارها مورد انتقاد سازمان‌های مختلف حقوق بشری قرار گرفته. اینطور نیستش که کشورهای دیگر اعدام نداشته باشن. میدونیم که بسیاری از کشورها، حتی بالاخره همینجا ایالات متحده، بعضی از ایالت‌ها و در سطح فدرال دارن، اما اونقدر که جمهوری اسلامی به قول شما اعدام میکنه اعدام نمیکنن. به نظر میاد که بعضی از این موارد رو شاید میتونستن حتی احکام سنگین حبس بدن. چرا فکر میکنید که حاضرن این هزینه سیاسی رو به جان بخرن و اینقدر افراد رو اعدام کنن؟ خب این اقدام بیشتر به خاطر ارعاب در جامعه است. میدونید که جنبش‌های مختلفی در ایران در سالهای اخیر به خصوص از دیماه 96 به بعد شکل گرفته. ما با اعتراضات وسیع معلمان، اعتراضات کارگری، اعتراضات بازنشستگان، مالباختگان، دهقانان، کسانی که در واقع مشکل آب دارن و مشکلات زیست محیطی دارن مواجه هستیم و خب وقایعی مثل آبان 98 رو شاهد بودیم. به خاطر اینکه دوباره اتفاقات این چنینی روی ندهد، خواهان این هستند که جو ارعاب در جامعه از جمله از طریق اعدام، هرچند که مستقیم نیست ولی چنان باشد که عواقب سنگین رو تصور بکنن افراد در ارتباط با اقداماتی که انجام میدن. خب میدونید که راحت ترین حکمی که در مورد فعالیت مدنی صادر میکنن 5 سال زندان هست به عنوان در واقع اجتماع به تبانی علیه امنیت داخلی و خارجی کشور. و خب در رابطه با مسائلی که قتل هست یا مسائل دیگه هست، طبیعیه که این حکم اعدام رو در واقع هرچی بیشتر اجرا کنن. و الان این نگرانی وجود داره که به حدود 500 نفر گفتن، 530 خانواده مقتول گفتن که هرچی زودتر تعیین تکلیف بکنید، برای اینکه به نظر میرسه که هرچی زودتر میخوان اعدام‌های باز هم بیشتری رو انجام بدن. آقای نایب هاشم، در این مورد قتل که میفرمایید نکته جالبی است، برای اینکه ایران یک شرایط قضایی خاصی داره و اون بحث قصاص هست. میدونیم که اینطور نیستش که الزاما دادستان به دنبال حکم اعدام باشه.
بعضی اوقات خانواده فرد مقتول هستند که به دنبال حکم اعدام هستن بر اساس قوانینی که در ایران وجود داره برای قصاص. چه کار میشه در این مورد به نظر شما به عنوان یک فعال حقوق بشر انجام داد با توجه به اینکه این حق درخواست اعدام در بعضی موارد در دست شاکی هست که دست کم این درخواست کمتر بشه؟ به طور کلی این حق باید گرفته بشه. در نظام حقوقی مدرن معنی نداره که یک فرد بتونه تصمیم بگیره در رابطه با زندگی کسی دیگر. یعنی باید بر مبنای معیارهای حقوقی در یک دادگاه صالحه، اگر هم حتی حکم اعدام وجود داشته باشه در یک جامعه، باید یک هیئت منصفه در یک دادگاه صالحه نهایتاً تصمیم بگیره که حالا کسی اعدام بشه یا نشه. متاسفانه ما در رابطه با جمهوری اسلامی و بعضی کشورهای دیگه مسئله قصاص رو داریم که این رو مستقیما به خانواده مقتول، بستگان مقتول، اولیای دم در واقع واگذار میکنه و این حکم هم به اصطلاح ماندیتوری الزامیه که این یا آن، یعنی اینکه قاضی هیچ نقشی نمیتونه داشته باشه. حد اکثر در رابطه با مسائل عمومی جامعه یک مقدار کمی، شاید چند سالی حکم رو او بتونه قاضی بده، ولی که اصل قضیه به این شکل است. این اصلا مدرن نیست، اصلا با سیستم حقوقی متعارف دنیا مطابقت نداره. ممنونم از شما. حسن نایب هاشم، پزشک و فعال حقوق بشر از وین اتریش با ما. حسین شیرازی، روحانی منتقد جمهوری اسلامی و فرزند صادق شیرازی از مراجع تقلید شیعه منتقد حکومت ممنوع الخروج شده. این روحانی منتقد وقتی که برای فعالیت‌های تبلیغی محرم راهی کویت بود در فرودگاه امام خمینی تهران از سفر منع و گذرنامه‌اش ضبط شد. همزمان رسانه‌های نزدیک به شیرازی‌ها دستنوشته منتسب به سید جواد علوی بروجردی منتشر کردند که در اون خطاب به صادق شیرازی از این مرجع شیعیان خواسته شده در جلسه‌اش از کنایه و تعریض خودداری کنه. قاسم فتح، مسئول رسانه‌ای بنیاد جهانی آیت الله شیرازی از لندن با ما. آقای فتح، پیش از هر چیز ازتون میخوام بپرسم که دقیقاً چه اتفاقی افتاد که مانع خروج او شدن و گذرنامه یا پاسپورتش رو ضبط کردن؟ سلام میکنم خدمت شما بینندگان محترمتون. حضرت آیت الله سید حسین شیرازی عازم کویت بودن، از فرودگاه امام. میدونیم که ایشون رو راهنمایی کردن به یک اتاق، ایشون رو بازداشت کردن چند ساعت و بعد پاسپورت ایشون رو از ایشون گرفتن و گفتن ممنوع الخروج هستن و یک برگه‌ای رو خدمتشون دادن. آقای فتح، اونطوری که من متوجه شدم جریان آقای شیرازی به نظر نمیاد که خیلی فعالیت سیاسی داشته باشن، بیشتر مذهبی هست، ولی با این حال به نظر میاد که حکومت در تهران مشکل جدی داره. چه هست در واقع؟ با اینکه هر دو شیعه به نظر میان باید باشن و مشکلی نباید داشته باشن، اما فشارها بر شیرازی ها زیاد هست. دلیلش چیه؟ ببینید، این موضوع برمیگرده به جریان 40 ساله است و شاید هم بیشتر. اینکه بیت معظم حضرت آیت الله العظمی شیرازی همیشه سعی کردن مطالب رو، اون چیزی که حقیقت هست، به گوش مردم برسونن. معارف اهل بیت و روش حکومتداری پیغمبر و امیرالمومنین رو به مردم معرفی بکنن و خب معلومه که به مذاق حکومت‌هایی که ظاهراً اسلامی هستند خوش نخواهد آمد. ما نکات خیلی زیادی رو در این چند سال دیدیم در کلام مرجعیت معظم، مثل رد ولایت مطلقه فقیه، مثل اتفاقی که 4 سال پیش افتاد در بیان اینکه ولایت مطلقه فقیه چیزی شبیه به حکومت فرعون هست و این نکات خود به خود باعث میشه که حکومت‌ها تاب نیارن کلام رو. و این اولین بار هم نیست آقای فتح. من به یاد دارم بارها بوده که اعضای مختلف خانواده شیرازی رو یا بازداشت کردن، بعضی اوقات موقتی، بعضی اوقات طولانی‌تر. بیشتر به ما بگید از پیشینه اقدامات این چنینی. اتفاقات خیلی زیادی در این چند ساله افتاده، از زمان مرحوم آیت الله العظمی سید محمد شیرازی که ایشون رو در منزل نگه داشتن و اجازه ندادن که ایشون از منزلشون خارج بشن. بعد از اینکه با اعدام‌های اول انقلاب مخالفت کردن و همچنین اعدام‌هایی که در سال 67 افتاد و همچنین بعد از مرحوم حضرت آیت الله العظمی سید صادق حسین شیرازی هم در کلامشون کلام راسین اهل بیت و روش‌های درست رو وقتی اعلام می‌کردن، چون حکومت‌ها می‌خوان خودشون رو به عنوان یک حکومت اسلامی معرفی بکنن، طبیعتاً قبول نمی‌کنن که مردم با منهج درست اهل بیت آشنا بشن.
ما میدونیم که وقتی آیت الله العظما سید محمد شیرازی فوت کردن چه اتفاقاتی افتاد در زمان تشییعشون و حتی وقتی خانم ها حضور پیدا کردن کنار قبر مرحوم اونها رو کتک زدن، بازداشت کردن و حتی سفل جنین اتفاق افتاد و بعد از اون هم اتفاقات زیادی افتاد. نمونهش رو همین چند ماه پیش بود که نوه آیت الله العظما شیرازی در کویت وقتی که میخواستن پاسپورتشون رو تجدید بکنن، وقتی به سفارت مراجعه کردن پاسپورت رو گرفتن، سوراخ کردن و اون رو باطل کردن و متاسفانه الان چندین ماهه که پاسپورت جدیدی به ایشون ندادن و ایشون در کویت نمیتونن از کویت خارج بشن. همون اتفاقی که الان برای آیت الله سید حسین شیرازی افتاده و ایشون نمیتونن از ایران مسافرت. ممنونم از شما قاسم فهد، مسئول رسانه‌ای بنیاد جهانی آیت الله شیرازی از لندن با ما. ولیعهد عربستان سعودی در اولین سفر اروپاییش بعد از قتل جمال خاشقچی روزنامه‌نگار سعودی با رئیس جمهوری فرانسه دیدار و بیانیه‌ای مشترک صادر کرده. امانوئل مکرون و محمد بن سلمان در این بیانیه بر تلاش‌های بین‌المللی برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای، تضمین صلح‌آمیز بودن برنامه هسته ایران، ترغیب ایران به همکاری کامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، حفظ اصول حسن همجواری و عدم مداخله در امور داخلی کشورهای منطقه تاکید کردند. بر اساس این بیانیه 11 بندی دو کشور بر لزوم افزایش همکاری‌ها برای مبارزه با تروریسم و تقویت همکاری‌های نظامی و دفاعی موافقت کردند. در بیانیه منتشر شده توسط کاخ الیزه، عربستان سعودی و فرانسه توافق‌هایی برای حمایت از حاکمیت، امنیت و ثبات لبنان و حل مسالمت‌آمیز موضوع فلسطین با تاکید بر لزوم تشکیل دو دولت هم داشتند. سفر محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی به فرانسه فقط 2 هفته بعد از سفر رئیس جمهوری آمریکا به ریاض انجام شده. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. با مساق سعدزاده، به نظر میاد که با سفر رئیس جمهوری آمریکا به عربستان سعودی این راه برای عادی شدن دوباره حضور ولیعهد عربستان سعودی در عرصه بین‌المللی هموار شده، اینطور نیست؟ کاملا درست هست. آقای بن سلمان قبل از اینکه به پاریس بیاد قبلا در آتن بود، در یونان بود. نخست وزیر یونان گفت این بازدید تاریخی، چندین قرارداد بستن به عربستان سعودی در مورد برق، در مورد زباله، در مورد کارهای تکنولوژی. الانم فرانسه علاوه بر مسئله این که انرژی اروپا مسئله بسیار مشکلی شده و سعی میکنن که عربستان سعودی رو به اصطلاح تشویق بکنن که بیشتر نفت تولید بکنه، یه مسئله دیگه هم داره علاوه بر همه اینها، مسئله لبنانه و اون این که فرانسه از نظر تاریخی لبنان رو که کشور تحت الحمایه فرانسه بوده کشوری میدونه که ضامن به اصطلاح امنیتشه بیشتر از تمام کشورهای اروپایی و همین علت میخواد سعی کنه در ضمن مسئله نفت، مسئله فروش اسلحه و مسئله برنامه هسته ایران از کمک عربستان سعودی هم استفاده کنه، شاید بشود این بنبستی که در لبنان ایجاد شده رو حل بکنه. ولی به هر حال این به اصطلاح استقبال یک استقبال رسمی گرمی بود تا حدودی، علی‌رغم این که گروه های حقوق بشری 2 تا علیه بن سلمان شکایت کردن، سازمان عفو بین‌المللی هم اعتراض کرده به این مسافرت. آقای سعدزاده، همه میدونن که ایران و عربستان رقابت‌های جدی منطقه‌ای دارن. ایران به خاطر برنامه‌های هسته‌ایش و نقشی که در خاورمیانه داره در انزوای نسبتاً تاریخی از زمان انقلاب به این سو بوده. عربستان سعودی در این چند سال اخیر به خاطر این موضوع خاشقچی در یک انزوای مشابهی بوده که البته قابل مقایسه با ایران نیست. اما پایان این انزوا به نظر شما چقدر کمک میکنه که حالا به کمک شرکای غربیش بتونه بسیاری از اون حوزه‌های نفوذش رو مثل لبنان که بهش اشاره کردید، مثل عراق، مثل جاهای دیگری در خاورمیانه از جمله سوریه و لبنان حالا بیش از گذشته بتونه با ایران رقابت بکنه؟ بسیار بسیار میتونه رقابت بکنه، چون به هر حال همونطور که گفتم اروپا نیاز داره به عربستان سعودی به 2 دلیل. یکی مسئله نفت، مسئله دوم اهمیت عربستان سعودی در دنیای عرب هست. یعنی فرض کنید اگر عربستان سعودی هم مثل امارات و بحرین با اسرائیل رابطه برقرار کنه، بلافاصله مسئله اعراب و اسرائیل برای همیشه تمام خواهد شد. چون جایگاهی که
عربستان در دنیای عرب داره یک جایگاه یگانه‌ای. بنابراین حرفتون رو قطع بکنم آقای صدرزاده، این عربستان هم یک عربستان جدیدی هست، اینطور نیست؟ میدونم که بسیار تحت تاثیر موضوع خاشقچی این سالها تصویر تیره و تاریکی از عربستان سعودی به بیرون منتشر شده، اما تغییراتی که محمد بن سلمان داره ایجاد میکنه قابل مقایسه با پیشینیانش نیست، اینطور نیست؟ اصلا یک تحول عجیبی است که خیلی ها حدس میزنن که عربستان سعودی در 10 سال آینده دیگر اون عربستان سعودی سابق نیست، داره به تولید کننده بزرگترین نفت انرژی خورشیدی در جهان تبدیل میشه با استفاده از اون صحرایی که در عربستان هست. در عربستان قرار هست یک شهر جدیدی ایجاد بشه که اصلا احتیاج به انرژی معمولی نخواهد داشت و ماشین هم درش نخواهد بود. داره یک به اصطلاح محلی تولید میکنه، توسعه میده که تقریبا جالب میشه برای خیلی از توریست های بین‌المللی. علاوه بر این در مورد مسئله زنان هم یک فعالیت هایی کرده، کتاب های درسی رو عوض کرده، نحوه برخوردش به تاریخ به مسئله فلسطینی ها در کتاب های درسی عوض شده. خیلی اقدامات عجیب کرده و این پلیس مذهبیشون که چیزی شبیه به امر به معروف و نهی از منکر ایران بود اصلا دیگه حرفی از اونها نیست. اونا رو اصلا از بین برده، اصلا دیگه اونها وجود ندارن. حتی نفوذ به اصطلاح علمای دین رو کم کرده. سابقا اینطوری بود که شاهزاده ها یا سلطان عربستان سعودی بدون اجازه و بدون فتوای این علما دست به هیچ کار نمیتونستن بزنن. الان این علما دیگه اصلا کاری نیستن، اینها رو کنار گذاشته، کارهای عجیبی کرده و این کارها رو فقط با موافقت غرب نکرده، خودش میخواسته انجام بده. ظاهراً با یک مشت آهنین هم این کار کرد، چون تمام رقبای سلطنتی که در خانواده سلطنتی بودن اونها رو تقریباً ساکت کرده و به تنهایی این کار رو داره پیش میبره. فراموش نکنیم مشاورین بسیار تحصیل کرده‌ای داره که اینا اغلب دانشگاه‌های آمریکا و اروپا تحصیل کردن و اونها هم پشت این هستن. غرب هم از این کار پشتیبانی میکنه به دو دلیل. یکی که فکر میکنه که این اقدامات از نظر اجتماعی رو کشورهای دیگه عرب تاثیر میذاره، دو محلی است برای سرمایه‌گذاری وسیع خارجی و همین علت بهش کمک میکنن که این برنامه‌شو انجام بده. ممنونم از شما. علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. سایت خبری المانیتور میگه سازمان اطلاعاتی اسرائیل موساد اطلاعاتی داره که نشون میده در نهایت ایران و قدرت‌های جهان به توافق هسته‌ای برمیگردن. المانیتور به نقل از یک مقام سیاسی اسرائیلی میگه توافق هسته‌ای با ایران مثل گربه‌ایه که 9 جان داره و حالا در 9مین زندگیش، در حالی که فکر می‌کنیم این گربه مرده، متوجه میشیم که نه، بی نهایت جون داره. این مقام اسرائیلی گفته توافق هسته‌ای نمرده و هر دو طرف علاقه آشکاری برای دستیابی به توافق هسته‌ای دارند. این خبرگزاری به نقل از یک منبع ارشد اطلاعاتی اسرائیلی میگه ایران خواستار کاهش تحریم‌ها علیه سپاه پاسداران، از اونجایی که بایدن درخواست حذف این سازمان از لیست گروه‌های حامی تروریسم رو رد کرده، ایران حالا خواهان خروج شرکت‌ها و کارخانه‌های تحت کنترل سپاه از این تحریم‌هاست. المانیتور با اشاره به اظهارات اخیر بورل درباره پیشنویس جدید برجام میگه که این پایان راه نیست و ضرب الاجل واقعی 3 ماه دیگه و بعد از انتخابات میان دوره آمریکاست. سمیرا قرایی و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌المللی از واشنگتن با ما هستند. با همکارم سمیرا قرایی شروع می‌کنم. سمیرا، یکم ادبیات این مقاله المانیتور متفاوت است با تصویری که این روزها در فضای سیاسی و رسانه‌ای دنیا در مورد آینده برجام داره تصویر میشه. متفاوت هست، به ویژه از این منظر که نگاه‌های مختلفی رو از داخل اسرائیل بازتاب داده. در بخش ابتدایی مقاله ما راجع به این میشنویم که ایران و آمریکا نظر مثبتی نسبت به پیشنهادات آقای بورل ندارند. دلیل ساده‌ای که از قول مقام‌های آگاه اسرائیلی ذکر شده این هستش که علی خامنه‌ای معتقده که امضای هر گونه توافق به معنای تسلیم شدن در برابر غربه. ابراهیم رئیسی هم حاضر نیست که بدون رضایت
مشروعیت و اجازه علی خامنه‌ای کار رو انجام بده. در نتیجه از قول این مقام آگاه اسرائیلی آمده که ایران نخواهد پذیرفت پیشنهادات آقای بورل رو و در آمریکا هم به همین ترتیب میگن که آمریکا معتقده که ایران به پیشنهادات بورل اصلا جدی فکر نخواهد کرد. در نتیجه اینها هم جوابی نخواهند داد. ما در چند روز گذشته به شکل متمادی از نت پرایس شنیدیم که آمریکا داره پیشنهادات بورل رو بررسی میکنه، اما بعد از این بخشی که صحبت میکنن و نکته جالبش هم همون گربه با 9 تا جان هست، میرسه به منظر موساد نسبت به مسئله هسته ایران و میگه که در موساد مسئله رو جور دیگری میبینند و فکر میکنند که حصول یک توافق میان اتحادیه اروپا، ایران و آمریکا اجتناب ناپذیر هست و مدیران رده بالای موساد زیر نظر آقای بارنئا نگران آینده برنامه هسته ایران هستند. تمرکز موساد در حال حاضر اونطور که المانیتور میگه روی این هست که جنبه‌های نظامی برنامه هسته ایران بر اسرائیل روشن بشه. میدونیم که این مسئله PMD، جنبه‌های احتمالی نظامی هسته ایران، مسئله بسیار حساسیت برانگیزی هست و اسرائیل هم داره به دقت این رو در نظر گرفته و داره مطالعه میکنه که چقدر ممکنه که برنامه هسته ایران به سمت نظامی شدن بره. این که حالا اورانیوم رو تا 90% غنی سازی بکنه، بعد از اون چه؟ آیا توان و دانش این رو داره که بخواد ازش استفاده نظامی بکنه یا نه؟ و این چیزی است که موساد مد نظر داره و همچنان فکر میکنه که مسئله هسته ایران نگرانی هایی رو در جامعه جهانی باید بربیانگیزه و نه باید به این شکل نگاه بشه که خب توافقی نیست و رها بشه. باید در نظر گرفته بشه که بعدش ممکنه چه اتفاقی بیفته. فرداد خانم پزشکی، مقاله‌ای که المانیتور منتشر کرده به نقل از یک مقام موساد هست اما نامی از اون نبرده، یعنی ما فقط پیش‌فرضمون این هستش که احتمالاً مقاله المانیتور درست باشه، ولی با فرض درست بودن این ادعا که از سمت موساد بوده باشه، چقدر فکر می‌کنید واقعاً همونطوری که در این مقاله توصیف شده این گربه جان‌های بی‌نهایتی داره و در نهایت به توافق میرسن؟ اینکه در نهایت به یک توافق میرسن با اینکه برجام قرار باشه دوباره احیا بشه، دو تا موضوع جداست. یه نکته رو اجازه بدین اشاره بکنم و اون این هستش که ممکنه این خبرگزاری درست گفته باشه، ولی خیلی وقتا موساد و کلا اسرائیل خبرهایی رو درز میدن یا منتشر میکنن، مصاحبه‌هایی میکنن برای پیش بردن یک سری مقاصد خاص. ما میدونیم که بین IDF و موساد و کلا بین طیف نظامیون و سیاسیون اسرائیل شکاف وجود داره در مورد مسئله ایران و پرونده هسته ایران و چگونگی برخورد باهاش. تقریبا اغلب منابعی که تا الان اومده بیرون چه سالهای گذشته این بوده که موساد معتقده که برجام و نظارت و توافق راه حل بهتریه برای کنترل برنامه هسته ایران، برخلاف IDF یا مثلا سیاسیون اسرائیل که معتقدن که حمله نظامی، تحریم‌ها، بالا بردن تنش‌ها و از این قبیل راهکارهای بهتری هستند. این در راستای همون شکاف میتونه باشه و اینکه برای یک سازمان اطلاعاتی که به هر حال در جنگ روزمره هست با ایران و می‌بینیم نفوذ تا کجا رخنه کرده، اینکه واقعا بتونن در کشوری به اون گستردگی مطمئن باشن که اطلاعات کافی و اندازه کافی و با سرعت و دقت کافی دارن که بتونن یک قدم جلوتر از اونها باشن و متوجه این باشن که ایران آیا به سمت نظامی کردن برنامه هستش میره یا نه، چقدر پیشرفت کرده، چطور میشه جلوش رو گرفت. وضعیت هدف مهمیه و چون نظارت شاید بهترین راهکار باشه، پیش بردن اون فکر می‌کنم برای اونها یک هدف مهم باشه. در این حال هر اتفاقی که قرار باشه بیفته، به غیر از اینکه ایران عملاً یک سلاح هسته‌ای قرار باشه تست بکنه، کنترل و توافق هست که چشم‌هایی در ایران باشن، دوربین‌هایی در ایران باشن و نظارت باشه روی پرونده هسته ایران. بنابراین هر چقدر این تنش‌ها هم بالا بگیره، میگم جدا از اینکه ایران واقعاً به سلاح دست پیدا بکنه که دیگه خب اون موقع محل فارغه، همه این تنش‌ها قاعدتاً سر یک میز مذاکره و در یک توافق حل و فصل خواهد شد. اینکه الان باشه یا دیرتر مشخص نیست و دوم که اگر ایران تست سلاح اتمی بکنه که خب دیگه اون وقت منتفیه. سمیرا، یه بخش قابل توجهی از روند مذاکرات بر ما پوشیده است. واقعا ما از جزئیاتش خبر نداریم، ولی آمریکایی‌ها هم به نظر نمیاد که یک رویکرد مشخص و منظمی داشته باشن که بگن تا فلان روز ما تحمل می‌کنیم، بعدش مثلا تحریم‌ها برمیگرده یا بعدش فلان اقدام رو انجام میدیم. هیچ تصویر روشنی نمیدن که یک، این مذاکرات تا به کجا و تا چه زمانی ادامه پیدا میکنه و دو، اگر به نتیجه نرسه چه کار خواهند کرد. ببینید
ببین دقیقا ما خیلی جزئیاتی از مفاد و موارد مورد مذاکره نمیدونیم که بسیار چیز طبیعی هست وقتی مذاکره پشت درهای بسته انجام میشه و مذاکره یک سیاسی هست، برجام یک توافق سیاسی هست، اینکه به شکل شفاف بیاد بیرون که چه مواردی مورد بحث بوده چیز خیلی بی سابقه است، یعنی پیشتر هم اتفاق نیفتاده، الان هم انتظاری نیست جز اینکه حالا دیپلمات‌های آگاه اینجا و اونجا راجعش صحبت میکنند. اما چیزی که حداقل برای ما خبرنگاران باعث مقداری کسالت شده و مقداری فرسایشی شده صحبتی است که از سوی امور خارجه آمریکا ما به شکل مداوم میشنویم که همچنان آمریکا میخواد که به برجام برگرده، همچنان فرصت هست، همچنان احیای برجام تامین کننده امنیت آمریکاست و زمان باقی است. این بحث زمان در هفته‌های اخیر هم بسیار چالشی بود اینجا در کنفرانس‌های خبری. المانیتور جالبه این رو اینطور تفسیر کرده، یعنی جواب این سوال رو داده و میگه که آمریکا میدونه که اتفاقی نخواهد افتاد و کاری از پیش نخواهد رفت در رابطه با مذاکرات احیا، اما باز نگه داشتن این در به دولت بایدن این امکان رو میده که نخواد تحریم تازه وضع بکنه، یعنی همچنان میگه در دیپلماسی رو باز نگه داشتم تا فرار بکنه از وضع تحریم‌های سنگین‌تر علیه ایران که مایل نیست دولت بایدن این کار رو بکنه، مایل نیست که دنبال اون کارزار فشار حداکثری که ترامپ علیه ایران راه انداخت بره و همین گفتنه که من همچنان روی کرده دیپلماسی رو ترجیح میدم سبب میشه که دست بشوره از وضع تحریم‌های بیشتر علیه جمهوری اسلامی ایران و به تبع اون افزایش تنش، چیزی که میدونیم بایدن به دنبالش نیست، دنبال تنش غیر ضروری و نالازم اونطور که امور خارجه آمریکا میگه نیست. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما از مقر وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌المللی از همین شهر با ما. ممنون که در این 24 همراه ما بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از مرکز واشنگتن، بنای یادبود واشنگتن یا واشنگتن مانیمنت به پایان می‌بریم.